قرار نبود شورای حل اختلاف ما مثل آیین دادرسی ما بره اونجا حکم بده، بعد این حکم بیا تجدید نظر بخواد فلان بشه. این که دیگه شورای اختلاف نیستش که. هی اصرار کردیم آقا برید از ظرفیت مدارس، اولیا، حوزه، حتی نیروهای مسلح جدا، اصناف جدا، اتحادیه‌ها جدا، هر کدوم در صنف خودشون تو خود همونجا شورا ایجاد بکنید. یک اختیاری هم که میخوان بهشون بدید. شما نظارت کنید، شما هدایت بکنید. از تمام ظرفیت‌ها تو کشاورزا برید کشاورزا رو پیدا کنید، تو دامدارا برید دامدارا رو پیدا بکنید، تو معذرت میخوام ببخشید این کارو اینجا میگم، تو لاتا برید اون لاته رو پیدا کنید. وقتی حرف او بسیار موثر است، من یه طایفه‌ای که به هم ریخته این لاته میتونه مثلا فرض کنید اینو با هم دیگه جوش بده. دادگاه‌های صلح تشکیل دادیم، گفتیم آقا این بخش دیگه باید اینجوری بشه فلان بشه. کمک بکنید. من خواهش میکنم این نکته که شما میفرمایید امروز توسعه دادیم به عنوان اینکه شورای حل اختلاف را میانجیگری و داوری با یک ضوابط خاص، با یک شرایط خاص اونا رو ضمیمه کردیم. آموزش براشون گذاشتن، گزینش براشون گذاشتن که نه هر کسی بیاد تو داوری، نه هر کسی بیاد تو میانجیگری. ولی باز این هم نگران هستم که فردا همینا هم دوباره تشکیلات اداری میخوان بشن. مراقب هستم تشکیلات اداری توسعه پیدا نکنه. تشکیلات اداری ما تا الان هر چی توسعه پیدا کرده به ضرر بوده.